تریسی فورسون یه مادر مجرد 35 ساله اهل اوگلاتروپ کاندی ایالت جورجیا بود. اون اولین معاون کلانتری زن شهرشون بود که به شدت کارشو دوست داشت. خب البته اون تو محل کارش با یه سری مشکلات درگیر بود. نمیشه زن بود و جزو اولینا توی کار بود و مشکلی نداشت. اول از همه اون به نابرابر بودن دستمزد زن و مرد تو اداره پلیس اعتراض داشت که اینو خلاف عدالت میدونست و البته مشکل جدی تری که جلوتر در موردش حرف میزنیم. اون مدتی بود که با یه پدر مجرد 38 ساله به اسم داگ بنتون وارد یه رابطه شده بود. داگ یه جوشکار حرفه‌ای و یه بدنساز آماتور بود که اتفاقاً آشنایی اونا هم برمیگرده به حدود 1 سال پیش تو باشگاه بدنسازی، وقتی که توی باشگاه با هم تمرین میکردن و در مورد علاقه هاشون با هم حرف میزدن. این آشنایی بعد از 1 سال به یه رابطه خصوصی و عاشقونه تغییر رنگ داد. اونا به طرز عجیبی علاقه های مشترکی داشتن. شاید شما هم بعد از شنیدنشون بگین که اگه تمام سیاره رو دوباره سیر کنیم بازم این دوتا برای هم ساخته شدن. از علاقه تریسی به شغلش که بگذریم، اون به بدنسازی، موتور سواری، شکار و ماهیگیری علاقه‌مند بود. اصلا بذارید اونو تو یه جمله تعریف کنم. اون یه زن بود که پرت شده بود تو دنیای مردا. مثل تمام روابط همه چیز اولش خوب بود. داگ و تریسی خوشبخت ترینای روی زمین بودن. داگ از اون مردای برونگرا و اجتماعی بود. کمی که از رابطه گذشت شرایط کم کم تغییر کرد. تریسی یه مشکل دردسرساز داشت. اون به شدت حسود بود. نه فقط در مورد زنا، اون در مورد تمام دوستای داگ هم حسودی میکرد. تریسی تمام توجه داگو میخواست. اون دلش میخواست همیشه با داگ تنها باشه و همچین چیزی هممون میدونیم که برای بلند مدت امکان نداره. اولش داگ سعی میکرد با آرامش اونو قانع کنه. اون به تریسی میگفت که اونا دوست منن. تریسی هم در جواب میگفت خب منم زن تو هم. تو ماه فوریه سال 2000 تریسی کارشو رها کرد و ترجیح داد کنار داگ باشه. اون قرار بود که کارهای کامپیوتریشو انجام بده. در مورد علت استعفا و بیرون اومدن تریسی از کلانتری اون میگه همکاراش از واژه‌های جنسی تو محل کار استفاده میکردن و این باعث درگیریشون شده بود. تو ماه می همون سال یه روز وقتی داگ تو حیاط خونه مشغول بگو بخند با دوستش بود، تریسی حسود شد و از کوره در رفت. بعدش هم شروع کرد به بد و بیرا گفتن به دوست داگ و از اون خواست تا دور دوستش رو خط بکشه. داگ باید همین اول رابطه مرزبندی ها رو مشخص میکرد. وقتی اون بازم از عقیدش نسبت به رابطه با دوستاش دفاع کرد، نقاب از صورت تریسی افتاد و دست به رفتار عجیبی زد. اون شروع کرد به پاک کردن اطلاعات کامپیوتر جلوی چشمای داگ. از گذشته تریسی اطلاعات زیادی در دسترس نیست، اما هرچی که بوده نتیجهش شخصیت جامعه ستیز شده و همونطور که دنبال کننده های کانال بهتر میدونن دست رد به سینه جامعه ستیز زدن یعنی اعلان جنگ. داگ سریع ورود کرد و اونو از کامپیوتر دور کرد، اما این برای تریسی کافی نبود. اون به سمت حیاط دوید تا به حساب موتور داگ برسه، عزیزترین چیزی که داگ توی دنیا داشت. داگ سریع متوجه شد و تونست مانع بشه، اما دیگه اونم عصبانی شده بود و کار به خشونت فیزیکی کشید. حالا دیگه این جدال داشت وارد مرحله خطرناکی میشد. تریسی عصبانی به سمت ماشینش رفت. داگ هم سریع رفت داخل خونه. اون میدونست که تریسی قصد چه کاری رو داره، برای همین تفنگشو برداشت و اونا توی یه صحنه به خودشون اومدن و دیدن که اسلحه هاشونو به سمت هم نشونه رفتن. نهایتاً تریسی کوتاه اومد و با عصبانیت سوار ماشین شد و اونجا رو ترک کرد. داگ هنوز از یه موضوع خبر نداشت، اینکه تریسی با خشونت غریبه نبود و عادت به کم آوردن نداشت. اون قبلا با چوب بیسبال دوست پسر سابقش رو ناکار کرده بود. انگار که عشق برای تریسی معنا و مفهوم دیگه‌ای داشت. اون هیچ وقت یه رابطه رمانتیک رو تجربه نکرده بود.
چند روز بعد وقتی که شرایط آروم شد، تریسی با داگ تماس گرفت. اون به داگ گفت که باید همدیگر رو ببینن و با هم حرف بزنن. داگ که چهره تریسی رو وقت عصبانیت دیده بود، به اون گفت که همه چیز بینشون تموم شده و بهتره که با شرایط کنار بیاد. اون یه بار دیگه دست رد به سینه تریسی زد. بنزینی که روی آتیش ریخته شد. صبح روز بعد تریسی به فروشگاه برای خرید رفت. اون چند تا کیسه سیمان خرید، ظرف غذای دامداری خرید و پرده حموم. اینجا باید از خودمون بپرسیم چی تو کله تریسی میگذره؟ با اینا چی کار میشه کرد؟ پرده حموم؟ 4 ژوئن سال 2000 آخرای شب بود که داگ خسته روی کاناپه دراز کشیده بود که تریسی خیلی آروم وارد خونه اون شد. اون آروم آروم بالای سر داگ اومد. تریسی تفنگ رایفل کالیبر 22 دستش بود. اون خیلی آهسته تفنگ رو سر داگ نشونه گرفت و قبل از اینکه بخواد نفس بعدی رو بکشه، ماشه رو کشید. داگ هنوز زنده بود. گلوله جمجمه رو خرد کرده بود و از کنار مغزش رد شده بود. خون همه جا رو برداشته بود. تریسی چاقوی شکارش از پهلوی لباسش در آورد و همینطور که دندوناش رو روی هم فشار میداد، پشت سر هم اونو توی بدن داگ فرو میکرد. پشت سر هم. حالا وقت مرحله بعدی نقشش بود. اون پرده حمومی که خریده بود و آورد، کنار کاناپه پهن کرد، داگو روی اون انداخت و کشون هر طور که بود جسدو تا ماشین برد. بعدش داگو توی ظرف غذای دامی که پشت وانت بود گذاشت و شروع کرد یکی یکی بسته های سیمان رو روی داگ خالی کرد. در آخرم شلنگ آورد و شیر آبو باز کرد تا روی سیمان بریزه. تریسی با دستکشای لاتکسی که دستش کرده بود سطح سیمان رو تا جای ممکن صاف کرد و تا زمانی که سیمان بخواد خودشو بگیره رفت توی خونه تا مرحله بعدی نقشش رو پیاده کنه. خون تمام کاناپه و سطح زمین رو برداشته بود. اون اولش قرار بود تا اونجا رو تمیز کنه، اما وقتی دید نمیشه برنامه‌شو عوض کرد. تریسی رفت از پشت ماشینش نفت برداشت و تمام قسمت‌های خونه رو برای یه آتش سوزی کامل و بی‌نقص آماده کرد. بعدش هم چند تا شمع وارمه رو روشن کرد و قسمت‌های مختلف خونه گذاشت. اون با این کارش میخواست که چند ساعت بعد از دور شدنش از اون خونه، زمانی که شمع تموم میشن، تازه آتش سوزی شروع بشه. تریسی قبل از طلوع آفتاب جسد داگو که حالا تبدیل به یه تابوت بتونی شده بود، کیلومترها دور از خونش وسط یه مزرعه انداخت پایین. و در آخر قسمت نهایی نقشه، اون باید برای ناپدید شدن داگ یه فکری میکرد. به همین خاطر اون یه نامه برای دوستش نوشت و به شیشه ماشین داگ چسبوند. بعدش ماشین رو جلو در خونه دوستش رها کرد و رفت. چند روز بعد صاحب مزرعه زمانی که داشت به مزرعه سر میزد، این جعبه بتونی توجهش رو جلب کرد. اون وقتی جلو رفت تا ببینه که موضوع از چه قراره، متوجه بوی بدی شد که از این بلوک سیمانی تو صورتش خورد. اون سریعاً با پلیس تماس گرفت و موضوع رو گزارش کرد. وقتی پلیس از راه رسید، اونا با کمک هم تونستن این بلاک بتونی رو با پتک تخریب کنن. بعد از خرد شدن این سیمان، اونا با صحنه هولناکی روبرو شدن. دسته یه جسد که با کوچکترین فشاری بافت اون از هم جدا می شد. پلیس با یه پرسجوی ساده تو این شهر کوچیک خیلی سریع متوجه شد که این جسد متعلق به داگه که چند روز یه خبری ازش نیست. اونا بلافاصله به خونه داگ رفتن تا تحقیق و از اونجا شروع کنن. بوی نفت سفید از چارچوب درب مشام می رسید. اونا وقتی وارد خونه شدن متوجه عمق فاجعه شدن. بله، خونه نسوخته بود. بعد از رفتن تریسی شمع به آخر رسیدن، اما فلز ته وارمر مانع شعله ور شدن نفت شده بود. پلیس تو مرحله بعد باید میفهمید که این جنایت وحشتناک کار چه کسی میتونه باشه. بعد از کالبد چکافی
پزشکی قانونی علت مرگ داگ و شلیک گلوله از تفنگ رایفل کالیبر 22 از پشت سر و ضربات متعدد چاقو به پایین تنه اون، یعنی کمر، باسن، کشاله رون و آلت تناسلی گزارش کرد. لازمه تو پرانتز عرض کنم حمله به آلت تناسلی معمولاً برای تحقیر کردن جنسیت اتفاق میفته که این رفتار معمولاً از جنس مخالف سر میزنه. این جسد داشت فریاد میزد که هنگام قتل قاتل با نهایت خشونت و تنفر این جنایت رو مرتکب شده. طی تحقیقات پلیس با هر کدوم از دوستا و همسایه های داگ در این مورد صحبت میکرد. همشون به اتفاق از یه نفر اسم بردن: تریسی فورتسون. اونا به پلیس گفتن که بارها شاهد مشاجره و برخورد فیزیکی تریسی و داگ بودن. پلیس بعد از شنیدن شهادت همسایه ها بدون معطلی به خونه تریسی رفت و اونو به اتهام قتل درجه 1 بازداشت کرد. در کمال تعجب با وجود تمام این مدارک و شواهد، تریسی خودشو بیگناه اعلام کرد. تریسی میگه که برام پاپوش درست کردن. اون میگه از اون روزی که صدای همکارامو تو کلانتری ضبط کردم و ازشون شکایت کردم، اونا هر روز توی کارم کارشکنی کردن و انقدر به هم فشار آوردن که نهایتاً مجبور شدم از کارم استعفا بدم. حالا دیگه وقتشه که به قسمت چالش برانگیز پرونده ورود کنیم. بخشی از پرونده که بعد از گذشت حدود 24 سال هنوز مورد مناقشه است. ادعای اول: تریسی در مورد حرف و حدیثایی که اطرافیان و همسایه ها راجع به رابطه‌شون و مشاجره و خشونت بینشون میزدن، اگرچه پذیرفت که مشاجره داشتن، اما اون گفت به اندازه سایر زوجا اون به هیچ عنوان زیر بار برخورد فیزیکی با داگ نرفت. ادعای دوم: تریسی ادعا داشت که دی ان ای یه مرد غریبه تو خونه داگ کشف شده که واقعا هم همینطور بود. کارآگاه‌ها موفق شده بودن یه اسلحه رایفل کالیبر 22 همراه کلی فشنگ تو خونه تریسی پیدا کنن و اگرچه گلوله‌ای که به سر داگ شلیک شده بود از اسلحه رایفل کالیبر 22 بود، اما به طور دقیق هیچ وقت تایید نشد که گلوله شلیک شده دقیقاً از همون اسلحه بوده. کارآگاه‌ها فقط گفتن که این گلوله میتونسته که از اون اسلحه شلیک شده باشه. در ادامه رسید خریدی پیدا شد که نشون میداد تریسی چند کیسه سیمان، ظرف غذای دامداری و پرده حموم خریده بود که تمام اینا به تایید فروشنده فروشگاه هم رسید. در جواب این شاهد تریسی گفت که مدتی قبل این وسایل رو برای مزرعه خودش خریده بود، اما بعد از مدتی از خونه‌اش دزدیدن و چون چیز مهمی نبود هیچ وقت اونو گزارش نکرد. اما این وسط ما یه سوال سنگین یه تنی هم داریم، این که داگ 120 کیلویی چطور جابجا شده؟ و مهمتر از اون، بلوک سیمانی که یه تن وزن داشت اون چطور جابجا شده؟ درسته که تریسی یه بدنساز و یه زن قوی بود، اما آخه چقدر؟ کارآگاه‌ها در این مورد گفتن که تریسی از پرده حموم استفاده کرده تا بتونه داگو روی زمین راحت بکشه. بعدش هم پرده انقدر سر هست که با کمی زور بشه جسدو جابجا کرد. اما موقع تخلیه کردن بلوک سیمانی، اول اون بلوکو با طناب محکم به درخت بست، بعد با حرکت دادن ماشین بلوکو از ماشین بیرون کشید. کارآگاه‌ها بعداً متوجه شدن پوسته درختی که نزدیک بلوک بوده کنده شده که این نشون دهنده فشاری بوده که طناب بهش آورده. اما در مورد سوار کردن داگ روی ماشین کسی نظری نداشت. الان تریسی 59 ساله است و تا حالا 2 بار براش دادگاه تجدید نظر تشکیل شده، اما هنوز پشت میله‌های زندانه و ادعا میکنه که بیگناهه. بد نیست بدونیم که اون علاوه بر قتل به جرم آتش زدن خونه هم 10 سال حبس گرفته. اون میگه
اگه من علیه همکارام شکایت نکرده بودم الان اون بیرون داشتم زندگیمو میکردم. اما در آخر اولین سوالی که از تریسی همون چند سال پیش ازش شد و دوباره ازش میپرسیم: آیا تو بودی که داگو کشتی؟ No, ma'am, I did not kill Doug Benson.